صدا زد یا غرة العینی یا علی مرا دریاب. از تصرفات ایشان آگاه بود. مولا علی هم مردم را به خواب ولایتی فرستادند و ایشان می شده و مردم دیدن فردا برات از من نمیخوانند، باید با درچوب و تازیانه اینها را به ادب بیاورم. مولا فرمود برو اذان بگو ببین کسی بیدار نمی شود. هی صدا زد الصلاة خیر من النوم، دید کسی بلند نمی شود و باور کرد به یادگاری برای ما گذاشت که ما در اذان صبح بگوییم الصلاة خیر من النوم. در مصیبت ایشان زمانی که در زیر آسیاب خنجر به ایشان رسید، مرکب با وفایی داشت، حماری راهوار داشت، بدون هیچی نمیدانست چه خبر در آسیاب شده تا نیش خنجر جناب فیروز به کون ایشان رسید. این